شما هم اینو میخواید که گیاهتون به حداکثر عملکرد ممکن در باغ یا مزرعتون برسه. ولی خب مگه با این هزینه‌های سنگین اصلا میشه؟ یه راه داریم که به جای خرج کردن میلیاردها تومان سرمایه روی کودهای شیمیایی و سموم شیمیایی، از میلیاردها میکروارگانیسم مفید در دل خاک کمک بگیریم. باکتری‌ها و قارچ‌ها. اسمشون که میاد اصلا تن و بدن کشاورز میلرزه. ایداد بیداد، بیماری، خسارت، تا نصف محصولات از دست نرفتن. زود برو سم بخراب، قارچ بخراب، بده به زمین. خب درسته، ما به اون اندازه که خسارت میکروارگانیسم‌های مضر رو دیدیم، نقش نیروهای پنهان طبیعت که مفید هستن رو ندیدیم. همه قارچ‌ها و باکتری‌ها مضر نیستن. باکتری‌ها و قارچ‌های مفید با افزایش مقاومت گیاهان نسبت به تنش‌ها میتونن رشد و عملکرد اونها رو در سریع‌ترین زمان ممکن افزایش بدن. یه شانتیون هم داره، اونم اینه که این میکروارگانیسم‌های مفید میتونن میکروارگانیسم‌های مضر رو کنترل کنن. این میکروارگانیسم‌های مفید با تکثیر سریعتر و محدود کردن مواد غذایی میتونن به راحتی جمعیت و همچنین خسارت ناشی از میکروارگانیسم‌های مضر رو کمتر کنن. در کنار این، بعضی از این میکروارگانیسم‌های مفید با تولید آنتیبیوتیک میتونن عوامل بیماریزا رو به طور کامل نابود کنن، اونم بدون خسارت زدن به گیاه. میکروارگانیسم‌های مفید میتونن با تولید متابولیت‌های خاصی، با تحریک ریشه‌زایی، افزایش حلالیت و جذب عناصر غذایی، رشد و عملکرد گیاه شما رو افزایش بدن. اگر دوستدار طبیعت هستید، پس دیگه اصلا شک نکنید این باکتری‌ها و قارچ‌های مفید از دل طبیعت بیرون اومدن و برای این هیچ گونه ناسازگاری با طبیعت و شرایط مختلف نخواهند داشت و در بلند مدت با افزایش حاصلخیزی خاک میتونن رشد و عملکرد گیاه شما رو به حداکثر برسونن و سرمایه شما را چندین برابر کنن. با حفظ جمعیت این قهرمانان کوچک طبیعت ما میتونیم هزینه‌ها و خسارت‌ها و عوارض ناشی از سموم و کودهای شیمیایی رو کاهش بدیم. پس یک تیر و چندین نشان. شرکت سبزکاوشان این میکروارگانیسم‌های مفید را در دو محصول زیستی خودش با نام‌های PGPR و تریکو در اختیار شما قرار میده. PGPR حاوی باکتری‌های مفید باسیلوس ولزنسیس و باسیلوس سوبتیلیس و تریکو حاوی قارچ مفید تریکودرماس. این محصولات با فرمولاسیون زیستی خودشون نقش موثر و مفیدی در دستیابی به کشاورزی پایدار و افزایش حداکثری رشد و عملکرد گیاهتون خواهند داشت. ما در شرکت سبزکاوشان محصولات زیادی داریم، اما تا زمانی که اونها رو در شرایط و مکان‌های مختلف تست و بررسی نکنیم و از تاثیرگذاری موثر اونها اطمینان حاصل نکنیم، به شما معرفیش نخواهیم کرد. پس میتونیم با خیال راحت مطمئن باشید که محصول تریکو و PGPR بارها و بارها تست و بررسی شدن و تاثیرگذاری موثر اونها اثبات شده است. برای کسب بهترین نتیجه توصیه میکنیم که این دو محصول زیستی رو مطابق دستورالعمل ذکر شده در روی لیبل اونها استفاده کنید. یا میتونید برای توضیحات بیشتر به سایت شرکت سبزکاوشان مراجعه کنید. اگر میخواین گیاهانی سالم و محصولی با کیفیت داشته باشین، این دو کود زیستی همون چیزیه که گیاه شما احتیاج داره. حفظ سلامتی و منابع طبیعی با کشاورزی پایدار و ارگانیک ممکن میشه. شرکت سبزکاوشان حامی کشاورزان و همراه طبیعت.